من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. توی این ویدیو میخوام درباره پیش دیابت صحبت کنم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. میدونیم که آمار مبتلایان به دیابت بسیار بالا هست و درصدی از افراد پیش دیابت و نه همه اونها بعداً ممکنه دچار دیابت بشن. و چون این امکان وجود داره که با اقداماتی که انجام میدیم درصدی از احتمال ابتلا به دیابت رو کم کنیم، به نظر من اهمیت این بحث خیلی بالا هست. خب حالا اول ببینیم به چه کسی میگیم شما دیابت داری و به چه کسی میگیم پیش دیابت داری و به چه کسی میگیم شما اصلا مشکل نداری. کسی که بعد از 8 ساعت ناشتا بودن قند خون ناشتا کمتر از 100 باشه میگیم شما از نظر تنظیم قند نرمال هست. کسی که بالاتر از 126 هست میگیم مشکوک به دیابت هستی و باید مجددا تکرار کنی. اگه توی تست تکرار هم بالاتر از 126 بود دیگه باید تشخیص دیابت رو براش گذاشت. در واقع برای کسی تشخیص دیابت میذاریم که 2 تا تست غیر طبیعی در 2 آزمایشگاه متفاوت داشته باشه. آزمایش دیگه که ممکنه پزشک معالج از اون استفاده کنه تست تحمل گلوکوز خوراکی است. در این آزمایش سطح گلوکوز خون فرد طی 2 مرتبه، 1 بار پس از ناشتایی و 1 بار 2 ساعت پس از خوردن 75 گرم گلوکوز اندازه‌گیری میشه. معیار سوم آزمایشگاهی یک اندکس آزمایشگاهی به اسم هموگلوبین A1C که یک اندازه‌گیری آزمایشگاهیه که به صورت درصدی بیان میشه. توی عموم مردم به قند 3 ماهه معروف. نرمال اون زیر 57 هست و افرادی که هموگلوبین A1C اونها بالاتر یا مساوی 6.5 باشه باز هم تشخیص دیابت در موردشون مطرح میشه. این معیار آزمایشگاهی نیاز به ناشتا بودن نداره. یعنی اگه فردی صبح، ظهر، شب هموگلوبین A1C رو چک کنه و غیر طبیعی باشه تشخیص دیابت داده میشه. این تست ها هم اگه در تست اول غیر طبیعی بودن باید در آزمایشگاه دیگه‌ای تکرار بشه. یه معیار دیگه یا معیار 4م در واقع قند رندوم و اتفاقیه. یعنی بدون توجه به اینکه فرد کی غذا خورده و چه غذایی خورده، اگه ما یک قند از بیمار بگیریم و قندش بالای 200 باشه و در این حال در شرح حال بیمار علائم قند بالا وجود داشته باشه، مثل اینکه بگه من آب زیاد میخورم، زیاد غذا میخورم و اینکه بگه من ادرارم زیاد شد. اگه اون فرد شرح حال این علائم داشته باشه و ما هم همینطور یک قند از اون چک کنیم باز هم به صورت رندوم، یعنی بدون توجه به اینکه ناشتا هست یا نیست و بار 200 باشه، این فرد هم دیابتی محسوب میشه. حالا چه کسی پیش دیابت داره؟ کسی که قند ناشتاش بین 100 تا 125 یعنی هنوز 126 نشده که معیار دیابت رو پر کرده باشه، ولی کمتر از 100 هم نیست که بگیم نرماله. و یه معیار آزمایشگاهی دیگه پیش دیابت اینه که کسی که در آزمایشگاه 75 گرم بهش قند دادن ولی قندش بالاتر از 200 نشده که بگیم دیابت داره، ولی کمتر از 140 هم نشد. پیش دیابت که به عنوان عارضه عدم تحمل گلوکوز هم نامیده میشه معمولا هیچ علامت خاصی نداره. این حالت اغلب قبل از ابتلای جدی به دیابت نوع دوم بروز میکنه. همیشه پزشکا برای تشخیص به موقع پیش دیابت اهمیت زیادی قائل میشن، چون معالجه و بهبود شرایط نامساعد در پیش دیابت ممکنه از بروز مشکلات جدی در سلامت افراد پیشگیری کنه. برای مثال تشخیص به موقع و درمان پیش دیابت میتونه از بروز دیابت نوع دوم و عوارض مرتبط با اون مثل بیماری قلب و عروق، مشکلات بینایی و بیماری‌های کلیوی پیشگیری کنه. عوارض مرتبط با دیابت اغلب قبل از تشخیص بالینی دیابت ایجاد میشن. برای این اساس تشخیص پیش دیابت در مراحل اولیه و همینطور مراحل قبل از بروز دیابت دارای اهمیت خاصی است. خب حالا چه کسانی در معرض ابتلا به دیابت نوع 2 قرار دارند؟ افرادی با سابقه خانوادگی ابتلا به دیابت نوع 2، زنانی که به دیابت دوران حاملگی مبتلا بودند یا صاحب فرزندی با وزن بیش از 4 کیلوگرم شدند و همینطور زنان مبتلا به سندروم تخمدان پلیکیستیک
و افرادی که دچار چاقی یا اضافه وزن هستند و یا اندازه دور شکم اونها بالا هست و همینطور افرادی که کلسترول بالا، تریگلیسیرید بالا، HDL یا کلسترول خوب پایین و LDL یا کلسترول بد بالا دارن و همینطور افرادی که فعالیت بدنی زیادی ندارن و افرادی که سن بالا دارن. با افزایش سن بدن توانایی کمتری در جذب گلوکوز پیدا میکنه و در نتیجه احتمال ابتلا به دیابت نوع 2 بیشتر میشه. گرچه دیابت پنهان معمولا علائمی نداره ولی ممکنه علائمی مثل تشنگی غیرعادی، تکرر ادرار، تاری دید و خستگی زیاد در این افراد دیده بشه. اما چه افرادی باید برای تشخیص دیابت پنهان آزمایش بدن؟ افرادی که بالای 45 سال سن دارن، افرادی که در اونها خطر ابتلا به دیابت نوع 2 وجود داره، افرادی که دچار اضافه وزن یا چاقی هستند، یعنی کسانی که BMI یا نمایه توده بدنی بالای 25 دارن و افرادی که در گذشته تست تحمل گلوکوز غیر طبیعی یا قند ناشتای مختل داشتن و همینطور زنانی که به دیابت دوران حاملگی مبتلا بودند یا صاحب فرزندی با وزن بیش از 4 کیلوگرم شدند و افرادی که مشکلاتی از قبیل کلسترول و تریگلیسیرید بالا دارند، افزایش وزن در ناحیه شکم دارند، فشار خون بالا دارند و افرادی که به سندروم تخمدان پولیکیستیک مبتلا هست. چرا تشخیص و درمان دیابت پنهان اهمیت داره؟ در صورتی که علائم دیابت قبل از ابتلای فرد به بیماری تشخیص داده بشه، میشه از ابتلا به دیابت نوع 2 جلوگیری کرد و خطر به وجود اومدن عوارض دیابت از جمله مشکلات عروقی رو در فرد کم کرد. تحقیقاتی که اخیراً بر روی یک عده از افراد مبتلا به دیابت پنهان انجام دادن حاکی از اینه که تغییراتی در شیوه زندگی مثل ورزش کردن، رعایت رژیم غذایی صحیح، کاهش وزن و همینطور درمان به وسیله داروهای پایین آورنده قند خون میتونه خطر ابتلا به دیابت نوع 2 رو در این افراد به میزان 60% کم کنه. علاوه بر این تغییر در شیوه زندگی از طریق افزایش فعالیت بدنی و کاهش دادن وزن نقش موثرتری نسبت به استفاده از دارو در کاهش خطر ابتلای فرد به دیابت نوع 2 داره. در بیشتر موارد در صورت تشخیص زود هنگام دیابت پنهان میشه قند خون بالای فرد رو به حالت طبیعی برگردون. درمان پیش دیابت، اصلاح الگوی زندگی و افزایش فعالیت بدنی به همراه کاهش وزن اضافه میتونه در پیشگیری از بروز دیابت نوع 2 مؤثر باشه. از نظر تغذیه، فرد مبتلا به پیش دیابت باید از یک رژیم سالم پیروی کنه و وزن خودش رو کم کنه. حتی اگه فرد از افزایش وزن بیروی رنج میبره، نباید نگران باشه، چون کاهش 5 تا 10% از وزن اضافی حتی قبل از رسیدن به وزن مطلوب و ایدئال میتونه تاثیر خوبی در تنظیم قند خون داشته باشه. از نظر فعالیت بدنی، فرد باید سعی کنه که 5 روز در هفته و هر بار 30 دقیقه فعالیت بدنی انجام بده. میتونید این 30 دقیقه فعالیت بدنی رو به دوره‌های زمانی کوتاه‌تر تقسیم کنید. برای مثال 3 دوره 10 دقیقه‌ای و فعالیت بدنی رو انتخاب کنید که از اون لذت میبرید، مثل پیاده روی. بر اساس مطالعات میزان مطلوب فعالیت بدنی حداقل 150 دقیقه در هفته است. از طرف دیگه سیگار مقاومت به انسولین رو زیاد میکنه و شانس ابتلا به دیابت رو افزایش میده. ولی به طور کلی وضعیت پیش دیابت رو جدی بگیرن. هرچند بیمار دیابتیک نیست، ولی این به اون معنا نیست که وضعیت پیش دیابت بی ضرره، چون درصدی از این افراد به دیابت و سایر بیماری ها منجر میشه و بدونید از همکنون پیش دیابت یک خطر برای سلامتی. سعی کنید روی اصلاح سبک زندگیتون تمرکز کنید. گام اول و کلیدی برای بهبود پیش دیابت اصلاح سبک زندگیه. اقداماتی که اغلب مراکز بالینی و افراد پیش دیابتی توصیه میکنن معمولا اینا هستن: کاهش 5 تا
10% از وزن اضافی، انجام حداقل هفته 5 مرتبه و هر مرتبه 30 تا 60 دقیقه فعالیت بدنی با شدت متوسط، مصرف رژیم غذایی کم‌چرب و حاوی مقادیر فیبر کافی، کاهش نمک مصرفی برای کاهش فشار خون و پرهیز جدی از مصرف مشروبات الکلی. میزان کلسترول و فشار خون خودتون رو کم کنید و اونها رو به میزانی که برای افراد دیابتی توصیه میشه برسونید. اگه اصلاح الگوی زندگی برای کاهش خطر دیابت و بیماری قلبی کافی نباشه، دارو درمانی میتونه مفید باشه، ولی در کنار دارو درمانی باید همچنان الگوی زندگی سالم رو رعایت کرد. برنامه غذایی افراد پیش دیابت باید متنوع و متعادل، غنی از سبزیجات پرفیبر و محدود از کربوهیدرات‌های زود جذب باشه. پیشنهاد میشه از غلات کامل به جای تصفیه شده استفاده کنه. غلات کامل حاوی ویتامین‌های ضروری، مواد معدنی مورد نیاز بدن و همینطور سبوس یا فیبر هستن. آنزیم‌های گوارشی به راحتی نمیتونن نشاسته همراه با سبوس و فیبر رو بشکنن و به گلوکوز تبدیل کنن. به همین دلیل مصرف غلات کامل که حاوی سبوس و فیبر هستند به کنترل بهتر قند خون کمک میکنه. از طرف دیگه نان سفید، برنج سفید، پوره، سیب زمینی و خیلی از غلات صبحانه منجر به افزایش قابل توجه قند خون میشن و باید حد اعتدال رو در مصرف اونها رعایت کرد. از مصرف نوشیدنی‌های حاوی شکر پرهیز کنید چون منجر به افزایش وزن میشه. همینطور تحقیقات زیادی نشون دادن که مصرف زیاد نوشیدنی‌های حاوی شکر میتونه باعث افزایش تریگلیسیرید، کاهش HDL یا چربی خوب و افزایش مقاومت به انسولین بشه که از عوامل خطر بروز دیابت هستن. بهتره در انتخاب منابع چربی دقت کنید. چربی‌های غیر اشباع که در روغن‌های گیاهی مثل روغن زیتون، مغزها و دانه‌ها و آووکادو وجود دارند، انتخاب‌های مناسب‌تری هست. در مقابل چربی‌های ترانس که در مارگارین، غذاهای سرخ شده و رستورانی و روغن‌های جامد هیدروژن وجود دارند نباید استفاده بشه. همینطور بهتره از لبنیات کمچرب و پنیرهای کمچرب به جای انواع پرچرب اونها استفاده کنید. سبک زندگی فاقد تحرک کافی عامل بروز بسیاری از بیماری‌های مزمن از جمله دیابت نوع 2 هست. در نتیجه یک فعالیت ورزشی منظم باعث کاهش ابتلا به دیابت نوع 2 و سایر بیماری مزمن میشه. فعالیت ورزشی منظم یک جزء کلیدی در مدیریت دیابته که با مصرف بیشتر قند خون به کاهش وزن و کنترل بهتر قند خون کمک میکنه. فعالیت بدنی میتونه حساسیت به انسولین رو افزایش بده و چربی شکمی رو کم کنه. توصیه انجمن دیابت آمریکا 150 دقیقه در هفته ورزش هوازی با شدت متوسطه که این فعالیت ورزشی باید حداقل 3 بار در هفته انجام بشه. به منظور پیشگیری از ابتلا به دیابت نوع 2 راهی پیدا کنید که در طول روز بیشتر فعالیت داشته باشید. مثلا موقع صحبت با تلفن به جای نشستن راه برید یا خودروی خودتون رو کمی دورتر از محل کار پارک کنید تا فرصتی برای پیاده روی داشته باشید. اضافه وزن و چاقی یکی از مهمترین علل بروز دیابت نوع 2 هست. مطالعات نشون دادن که در افراد پیش دیابت کاهش فقط 7% وزن تا حد زیادی میتونه از بروز دیابت نوع 2 پیشگیری کنه یا بروز اونو به تعویق بیاندازه. اگه اضافه وزن دارین، استفاده از راهکارهای زیر کمک میکنه تا غذای کمتری میل کنید. سعی کنید آهسته غذا بخورید چون محققین معتقدن که حدود 20 دقیقه طول میکشه تا معده پیغام سیری رو به مغز ارسال کنه. به همین دلیله که سریع غذا خوردن باعث میشه بیش از حد نیاز بدن غذا میل کنید. مسئله دیگه این که مقابل تلویزیون غذا نخورید. تماشای تلویزیون باعث میشه حجم بیشتری غذا بخورید. یکی از عوامل خطر بروز دیابت مصرف سیگار و سایر دخانیات و حتی سیگارهای الکترونیکیه. گفته میشه افراد سیگاری 30 تا 40%
بیشتر از افراد غیر سیگاری در معرض ابتلا به دیابت نوع 2 هست. مشاوره در مورد قطع استعمال دخانیات باید در فرایند مراقبت‌های دیابت مد نظر قرار بگیره، چون سیگار کشیدن کنترل دیابت رو هم سخت میکنه. تحقیقات نشون دادن افراد مبتلا به دیابت که سیگار میکشن بیشتر از افراد مبتلا به دیابت غیر سیگاری در معرض ابتلا به عوارض دیررس دیابت به ویژه عوارض قلبی و عروقی قرار دارن. خیلی از ما استرس های مختلفی را در طول زندگیمون تجربه میکنیم، چه استرس های مقطعی مرتبط به یک زمان خاص و چه استرس مربوط به فشار کاری زیاد یا شرایط زندگی. استرس نه تنها باعث ایجاد احساس ناخوشایند در ما میشه، بلکه روی سلامتی و عملکرد بدن هم تاثیر میذاره. در زمان استرس سطح هورمون‌های کورتیزول، اپینفرین و گلوکاگون افزایش پیدا میکنه که اثر اونها ضد اثر انسولینه و منجر به افزایش قند خون میشه. در این راستا ورزش‌هایی مثل یوگا میتونه کمک کننده باشه. استرس طولانی مدت میتونه زمینه‌ساز بروز بیماری‌های قلبی و عروقی، دیابت، افسردگی، فشار خون بالا و ضعیف شدن سیستم ایمنی بدن بشه. بنابراین خیلی مهمه که اون رو جدی بگیریم و در این زمینه میتونیم از راهنمایی مشاوران و روانشناسان متخصص هم کمک بگیریم. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنین تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.